قهرمان رو به شما معرفی کنم. یک دختر قهرمان واقعا به معنای واقعی کلمه که خیلی دلش میخواست تمامی سطح ها رو بشکنه، از تمامی خط قرمز ها عبور بکنه. طبیعتا با مقاومت شدید روبرو شد. همه ما امروز محیط های ورزشی رو میشناسیم، میدونیم چه کسانی دارن اون رو اداره میکنن. این ضدیت و دشمنی با زنها در قلم رو ورزش اصلا وصف ناشدنیست. من فکر کردم بعضی که جعفر پناهی اون فیلم درخشان رو آفساید رو بر اکران گذاشت، خیلی ها خیلی از جوان ها به این فکر بیفتن که حالا اقدامی انجام بدن، درهای ورزشگاه رو باز بکنن، به روی دختر خانم های خودشون ها رو تشویق بکنن، پشت سر اونها بایستن یا میدون های ورزشی رو خالی کنن و همه چیز رو موکول کنن به یک تصمیم نهایی درباره سرنوشت زنان و ورزش میهن مملکت. با خانم لادن همایون صفت همینانم امروز با ماز، یک مغز ورزشی. درود بر شما. درود بر شما آقای میبودی عزیز و همینطور درود دارم خدمت تمام بینندگان عزیز و ارجمند تلویزیون پارس و خوشحالم که امروز در کنار شما هستم و نهایت افتخار برای من. بله، باعث خوشحالی ما. اجازه یک لحظه ببینیم خانم لادن همایون صفت رو همینانم ببینیم که فوق‌العاده به بچه‌ها گفتم قسمت فنی، گفتم خوب تصویرهای خوب بدید چون خانم لادن خانم یه تنه حریف همه ما. خب خیلی خوش آمدید لادن خانم. مرسی، ممنون از دعوت. خب شما به من بگید بچه کجا هستید؟ من بچه تهران هستم. بچه کدام محله؟ خیابان آبشار تهران. نمیدونم خیابان آبشار. بله. چه سال ایران رو ترک کردید؟ سال 2001 دیگه به طور قطعی، 2002 اواخر 2001 من دیگه از ایران اومدم بیرون. یعنی در اوج فعالیت‌های ورزشی ها؟ بله، در اوج شکرگزاری و احترام و تمام تقدیراتی که جمهوری اسلامی کردن. من سال 2000 در مسابقات قهرمانی اروپا به آلمان رفتم، مسابقه دادم، برگشتم و همون سال برای مسابقات قهرمانی جهان دعوت شدم رفتم و بعد از اون مشکلاتی که پیدا شد دیگه مجبور شدم از ایران برای همیشه بیام بیرون. این مشکل بیشتر بر سر حجاب اینا بود یا بر سر چی بود؟ بله، بیشتر بر سر حجاب. بیشتر نه، کلاً کلاً بر سر. خب یکم بیشتر به هموطنان توضیح بدید که در اون روزگار چی دیدید، مشاهداتتون چی بود؟ زمان سال 2000 مسابقه و کلاً رقابت‌های ورزش بانوان برای خانم‌ها قدغن بود، ولی الان فکر میکنم با این فیلمایی که میبینم فکر میکنم این مسئله یه خورده آزادتر شده و خانم ها حداقل با پوشش اسلامی بعد از اون موقع تونستن به عرصه های برون مرزی، مسابقات برون مرزی پا بذارن. ولی مشکل این بود اون زمان که همچین فرصتی وجود نداشت برای ورزش بانوان برای مسابقات برون مرزی. برای کشورهای اسلامی کم و بیش وجود داشت، ولی بازم نه برای همه ورزش های رزمی یا ورزش های رزمی یا ورزش های دیگه. برای همین من مجبور شدم، اون موقع من مسئول تکواندوی بانوان کشور بودم، به عنوان ناظر مسابقات و به هر چیزی با اون تیمی که داشتن برای مسابقات میرفتن، من با هزینه شخصی خودم ثبت نام کردم و توی این مسابقات شرکت کردم. شانسی که من داشتم قبل از اینکه بخوام توی این مسابقات شرکت کنم، من یه نامه‌ای داشتم از یکی از این مراجع تقلید قوم که خوب پوشش اسلامی منو ایشون تایید کرده بودن که با مقنعه و لباس پوش کامل. اکثر بچه‌ها ول کنید، راه خواهش می‌کنم اکثر راه کنید، اینا باید قبلا تایید میشه. خب بذار تو استودیو لطفاً، استودیو بر ببخشید، خواهش می‌کنم حواس ما پرت نشه. بفهم
با پوشش کامل اسلامی و همه این صحبت‌ها قرار بود که این اوکی باشه و گفتن که هیچ مسئله‌ای نیست، به خاطر اینکه حجاب من کاملاً رعایت شده بود، مقنعه داشتم، موام تو بود، زیر لباس تکواندو برای اینکه هیچ مشکلی پیش نیاد این لباسای مال بالا رو پوشیده بودم که تا مچ پا و مچ دستم پوشیده باشه. خب و توی مسابقات شرکت کردم. از اونجایی که توی مسابقات وقتی می‌خواستیم شرکت بکنیم برای تکواندو باید حتما کوچ باشه و شما شرکت کنید، نمیتونید همینطوری خودتون تو مسابقات برید، با مربی باید باشه، باید حتما مربی اونجا باشه. حالا هرچی هم که من خودم مربی خودم بودم یا تمرین کرده بودم، ولی نمیتونه صندلی کوچ خالی باشه و من تنها زنی بودم که توی مسابقات شرکت کرده بودم با تیم آقایون. یعنی فقط چیزی هم که بیان شده بود و انانس شده بود توی اروپا که ایران بعد از جمهوری اسلامی، انقلاب جمهوری اسلامی، اولین بار داره تیم بانوان میده و خیلی از ایرانیان استقبال کردن و توی اون مسابقات اومده بودن که تماشا کنن و فقط من یک نفر بودم. خیلی دوره‌های خیلی سختی بود، مخصوصا زمانی که داشتن اینا میگفتن که داشتن به من تور میدادن که به چه شکل این تیمای آلمان و اروپا آماده شدن و مربیای کشورهای مختلفو داشتن معرفی میکردن. حقیقتا وقتی که با تیمی که بودیم، با دوستان، با تیم آقایون که بودیم، مثلا اینا رو میدیدم میگفتم که من ترسیدم، به خاطر اینکه تمام مربیای کره‌ای یک سال با تیم کار کرده و اینا همشون داشتن ورزش‌های مصنوعی میگرفتن و استراحت میکردن که اینا ماهیچه‌هاشون استراحت کنه و بدون اینکه انرژی مصرف کنن رست کنن و همونطور روی اون استقامت هم باقی بمونن. یه وحشتی بود که اونجا به خودم گفتم که لادن، یا واقعا باید ببری یا حتی بمیری از اینجا بری بیرون. آخره. چون دیگه هیچ شانسی نبود. گفتم، یعنی من یه کاری کردم که برخلاف قوانین جمهوری اسلامی بوده، ولی هدفم هدفی بود که من این کارو میکنم که ورزش بانوان ایران به حق خودش برسه و اونا هم حق اینو داشته باشن که توی مسابقه شرکت کنن. یه هدفی داشتم برای خودم، یه آرزویی داشتم و یه ویژنی که داشتم، میخواستم این اتفاق بیفته. حالا توی عکس ها نمیدونم، اگر که فرصت بشه بعدا نشون بدیم، یه جا هست که من اصلا خودم هر وقت میبینم دقیقا برمیگردم توی اون حالت که اصلا رنگم پریده. یعنی میترسیدم برای مسابقه اولی که میخواستم برم، گفتم خب اینا با این آمادگی و من اصلا با هیچ آمادگی، چون توی ایران من اصلا هیچ نشون ندادم که دارم مسابقه میرم میدم، یعنی رفته بودم که مسابقه ببینم، نرفته بودم مسابقه شرکت کنم. خودم رو خیلی مسئول احساس کردم که واقعا یا من باید به قصد کشت برم یا به قصد اینکه خودم رو بکشم یا میرون. که بگن این رفت، ولی خب اگرم نشد که به این شکل نشد و خدا رو شکر دیگه سربلندم بیرون اومدم. مسابقه اول که شرکت کردم واقعا خیلی سخت بود با مقنعه، و چون روی مقنعه باید کلاه میذاشتیم، بعد روی لباس تکواندو دوستانی که آشنایی دارن باید هوگو، ساقبند، ساعدبند، همه چی، یعنی بعدم لباس تکواندوی من اکسترا لارج بود برای اینکه پوشش کاملتری داشته باشه که به مشکل برخورد نکنیم. خیلی سخت بود ولی خدا رو شکر من توی اون مسابقات دو تا مدال آوردم، دو تا نقره آوردم. بدون مربی، بدون مربی. نه چرا، مشکل اینجا بود که یکی از این آقایون، یکی از این بچه های تیم ایران، اینو خواهش کردیم ولی مجبور شده بودیم که ایشون بیاد رو صندلی کوچ به عنوان مربی من بشینه که بتونن مسابقه رو شروع کنن. در غیر این صورت یه همچین چیزی امکان ناپذیر بود. همون اون باعث شد که گفتن که اصلا مرد نشسته پشت به عنوان کوچ تو، این اولین اتهامی بود که من بهش خوردم. بله. ببینم، پس یه دختر بخواد در ایران مثلا در یه رشته ورزشی کار بکنه، باید حتما برای یک زن باشه این کار. بله بکنه. بله، ما توی ایران ورزش اگه کوچ خوب مثلا در بین زنها نداشتیم چی میشه؟ با راه کنه. دیگه حسابشو بکنید. اون موقع کوچ من خانم مریم عربی، من تکواندو رو پیش ایشون شروع کردم. ولی حقیقتا میتونم بگم که ایشون یه انگیزه بود برای شروع کردن ورزش من. بخاطر اینکه به قدری ایشون گرفتار بودن، من تمام مدت از بچگی، من از 3 سالگی دارم ورزش میکنم و شاید بگم از 7-8 سالگی تکواندو رو شروع کردم به طور جدی. همیشه یادم میاد که پشت در ورزشگاه پسرا
حالت قاشقی یواشکی داشتم نگاه میکردم که اینا چجوری تمرین میکنن و من خودم تمرین میکردم و همینطور که بزرگتر شدم و از 13 سالگی من تکواندو رو درس میدادم، همیشه میرفتم تکواندو رو نگاه میکردم یواشکی، چون اصلا اجازه هم نداشتیم اون موقع. الان فکر میکنم خیلی آزادتر شده، ولی اون موقع ما اجازه نداشتیم حتی بریم ورزش مرد رو نگاه بکنیم یا تو باشگاه های مردونه حضور داشته باشیم. من تو باشگاه پدرم که توش ورزش رو شروع کردم تا 7 سالگی دیگه بعدش نتونستم برم، چون که ورزشگاه مردونه بود. همیشه نگاه میکردم. یعنی پدر شما یه ورزشگاه داشت خودش؟ بله. و شما عجب و پدر شما میبرد به اونجا؟ بله، من ورزش اولی که شروع کردم، اگر خاطرتون باشه، من ورزش باستانی رو شروع کردم. با ورزش باستانی شروع کردم. بله، با ورزش باستانی شروع کردم، ولی خب دیگه محیط کاملا مردانه بود و متاسفانه دیگه تا سن 6-7 سالگی هم رفتم، ولی بعدش دیگه پدر گفتن که ورزشگاه رو خیلی معذب میشن و خواهش کردن که من ورزشگاه ورزش‌های بانوان رو برم و اونجا ادامه دادم، تکواندو رو ادامه دادم. من تکواندو رو قبلا از ژاندارمری، پدر من مسئول ورزش ژاندارمری بود، اونجا کم و بیش آماده شده بودم، یاد گرفته بودم، یه سبک هیانگ بود، ولی بعد سبک پومسه رو پیش خانم مریم عربی شروع کردم. ولی کلن خدمت دارم عرض میکنم، یه ترینر نه، ما مربی خاصی نداشتیم، من خودم شخصا و استادای مختلفی بودن که من سر کلاساشون میرفتم و پنهانی تکنیک ها رو نگاه میکردم و بعضی موقعا لطف داشتن به من، تکنیک ها رو به من آموزش میدادن، من خودم تمرین میکردم و بزرگترین باشگاه ورزشی من پارک نیاوران و این برگ درختان پارک نیاوران بود که هیچ وقت یادم نمیاد. برگا رو میزدی با پا؟ بله، که خیلی برام مهم بود که مثلا یه برگ وقتی بزنم با یه سرعتی یا با پرشی خودم رو میتونستم ببینم که چقدر پیشرفت کردم. یه بار دیگه اون چیزه رو نشون بده لطفا. نشون بده. جالب. دوران جالبی بود ولی با همه این یعنی خود ساخته بدون مربی. بله، یواشکی. بله. عجیبه. خیلی واقعاً عجیب. یاد تمام این دوران بخیر. یاد تمام این دوران بخیر. ولی خدا رو شکر اگر که الان اینجا هستم، حداقل الان دارم میبینم تو رقابت‌های ورزشی بانوان حداقل بهشون اجازه رو داده شد که بتونن با پوشش اسلامی، چیزی که هدف من بود، به اون هدفم رسیدم و جای خوشحالی رو برای من داره. در صورتی که خب جمهوری اسلامی واقعا اون کاری رو که باید میکرد با من شاید نکرد، ولی باز هم جای شکر داره. خیلی جالبه، خیلی جالب. داریم گفتگو میکنیم با خانم لادن همایون صفت، یه مغز ورزشی. خب اینجا چی کار میکنیم؟ وقتی آمده اینجا چی کار کردی؟ اول رفتید آلمان ها؟ بله، آلمان بودم. شدیدم در چند مسابقه از طرف آلمان شرکت داشتی؟ با من بله. آلمانی نیست؟ برای تیم آلمان شرکت کردم سال 2000. برای قهرمانی اروپا که من شرکت کردم، برگشتم ایران یه خورده مشکل برخورد کردم که چرا کوچ مرد داشتی، ولی همون سال بعد از، یعنی دقیقا تو زمستون بود. آلمانی بود؟ نه، ایرانی. یکی از بچه‌ها که اتفاقا تفلکی ها از سه تاشون الان همه پناهنده های آلمان هستن، بعد از اون قضیه اصلا بر نگشتن. به منم خیلی اصرار کردن که بر نگرد، به مشکل میخوری. گفتم نه، ولی خب من برگشتم، به مشکل برخورد کردم. البته چه مشکلی برخورد؟ که چرا کوچ مرد داشتی. البته هنوز زیاد چیز نبود، منم گفتم اوکی دیگه این کارو نمیکنم. خب دو تا هم مدال آورده بودم، یه خورده بهم سخت گذشت، ولی مشکل اصلی این بود که همون سال تقریبا میگفت سپتامبر 2000 من برای مسابقات جهانی دعوت شدم و اون نمیتونستم ازش بگذرم. یعنی با تمام مشکلاتی که قبل برام پیش اومده بود، گفتم من باید شرکت باید کنم دارم. چون یه آرزویی من همیشه از بچگی داشتم که همیشه میگفتم میشه مثلا یه روزی من برم اروپا رو، مثلا آلمان رو ببینم سال 2000، و به اون آرزوم رسیدم سال 2000 برای مسابقات قهرمانی اروپا در آلمان بودم. سن و سالی هم نداشتی اون موقع؟ 20 سالم بود. خب. و بعد